تو این بازی بیلیارد طرف یک مخره رو هدف میگیره، ولی هدفش اون نیست، میزنه به مخره اول تا بخوره به دوم، دوم به سوم، سومی بخوره به چهارمی گل بشه. هدفش اون چهارمی است ولی به اولی میزنه. قرآن هم دقیقا یک همچنین تمثیلی داره، یه چیز میگه ولی منظورش یک چیز دیگری است. میگه دریا، میگه دریای شور، دریای شیرین، میگه صدف، میگه مروارید ریز، مروارید درشت، ولی منظورش هیچ یک از اینها نیست. مخاطبش انسانه، میخواد بگه ای انسان، تو در یک دریایی غوطه بری. دنیا مثل دریاست، هر کسی دنیایی داره. دنیا یک کسی شیرینه، دنیا یک کسی تلخ، یکی راحت خوشه، یکی نه ناراحت و در تلخی و تلخ کامی به سر میبره. فرقی نمی کنه، حکایت تو حکایت اون سنگ ریزه است، حکایت تو حکایت اون شن ریزه است، تو میتونی مروارید بشی، به شرط اینکه خودت رو به دامان صدف ها برسانی. اگر رساندی بالا میری، ارتقا پیدا میکنی، اگر نه سنگ ریزه، یعنی هیچ قیمتی و هیچ ارزشی نداری. در هر شرایطی هم میتونی مروارید بشی، نگی دنیای من تلخه، حالا فلانی زندگیش خیلی شیرینه، همه چیز سر جاشه، هیچ دغدغه‌ای نداره. خب معلومه اون میتونه رشد کنه، میتونه تعالی پیدا بکنه، ولی من نه، توی دنیای تلخ کامی ها فرو رفتم و غوطه برم. میگه این خبران نیست، مثل همون سنگ ریزه، چه دریای شور چه دریای شیرین، میتونه مروارید بشه. تو هم میتون، اتفاقا اگه دنیای تو تلخ هست، تو شوربخت هستی، راحت تر و سریع تر میتونی مروارید بشی، چون اونی که غرق یک دنیای شیرینی هست، خود اون شیرینی ها تعلقاتشن، تعلقات و دلبستگی های و وابستگی های و کم نیست، هر کدام از اونها یک مانه، تو اون موانع رو هم نداری، تو خیلی راحت تر میتونی رشد کنی، به شرط اینکه خودت رو به دامان صدف ها برسونی. خدا یه عالم صدف نازل کرد، صدف ها آیات قرآنن، هر آیه یک صدف. اگه بتونی وارد اون فضای آیه بشی، اگر بتونی در فضای اون آیه زندگی کنی، تو هم مروارید میشی، رشد میکنی. من یه نمونه عرض کنم ببینید واقعا همینطور هست یا نه. سوره مجادله آیه 7 خیلی آیه لطیفی است. میگه دوتا دوتا نیست، ستاست، ستا ستا نیست، چهارتاست، چهارتا چهارتا نیست، پنجتاست. این آیه قرآن رو یعنی چی؟ میگه اگر دیدی دو نفر کنار همن، اینا دو نفر نیستن، یه سومی هم کنارشون هست، اون سومی منم. خدا میگه اگر دیدی سه نفر کنار همن، سه نفر نیستن، یه چهارمی هم دارم، چهارمیش منم. پنج نفر کنار همن، یه ششمی دارم، ششمیش من. اگر کسی واقعا این آیه رو باور کنه، در فضای این آیه زندگی کنه، از این آیه تأثیر بگیره، فکر نمی کنید رفتارش،
کردارش، گفتارش گونه دیگری باشه، کاملا خدایی باشه. دو تا سرباز اگر کنارشون فرماندهشون باشه، اینا ولنگو باز با هم رفتار میکنن یا خودشون جمع جور میکنن. دو تا دانش آموز اگه معلمشون کنارشون باشه، خودشون رو ضبط و ربط نمیکنن، هر چیزی به هم میگن، هر برخوردی با هم میکنن. دو تا کارمند اگه رئیسشون کنار خودشون ببینن، با ارباب رجوع چجوری تا میکنن، خیلی تغییر میکنن. میگه هیچ دو نفری نیست مگه اینکه من سومیش باشم، هیچ سه نفری نیست مگه اینکه من چهارمیش باشم. اگر کسی با این آیه زندگی بکنه، زندگیش خیلی متفاوت میشه. همه به هم رحم میکنن، هیچ کس به هیچ کس اجحاف نمیکنه، هیچ کس کلا سر کسی نمیذاره، هیچ کس آبروی هیچ کسی نخواهد بود، چون سومی رو در کنار خودش میبینه. مالک به مستأجر رحم میکنه، طبیب به بیمار رحم میکنه، شوفر به مسافر رحم میکنه، همه به هم رحم میکنه، عالم میشه بهشت. آیش اینه، ببینید، علم تره ان الله یعلم ما فی السماوات و ما فی الارض، نمیبینی که خدا میداند آنچه در آسمان هاست و آنچه در زمین. و ما یکون من نجوا ثلاثه، سه نفر نیستن که با هم پچ پچ کنن، حرف بلندم نه، در گوشی با هم صحبت، الا هو رابعه، مگر اینکه اون خدا چهارمین اونها باشه، ولا خمستن الا هو سادسه، هیچ پنج نفری نیستن مگر اینکه خدا ششمین اونها باشه، ولا ادنا من ذلک ولا اکثر. من گفتم سه، حتی کمتر از سه، بگو دو، بگو یک. من گفتم شش، تو بگو هفت، تو بگو هشت، تو بگو هزار. لا ادنا من ذلک ولا اکثر الا هو معهم اینما کانوا، مگر اینکه خدا با اوناست هر کجا باشه، خیابان، بیابان، خلوت، جلوت، هر کجا میخواد باشه. این آیه اگه از زبان وارد دل بشه، یعنی انسان بهش باور کنه، واقعا مروارید میشه، قیمتی میشه، به شرط که وارد دل بشه. چون آیات مثل دارو میمونن، این دارو تا توی دهانه که خاصیتی نداره، فایده نداره، باید فرو بره، باید توی خون انسان جاری بشه. وقتی جاری شد تأثیر خودش رو خواهد داشت، مثل آبه، آب روی برگ گل فایده نداره، باید بره توی برگ، روی برگ هیچ خاصیتی نداره، بتر اونو میپوسان. در زندگی اگر انسان تلاش کنه، کوشش کنه که خودش رو در فضای این صدف ها قرار بده، مروارید میشه. اصلا هدف از خلقت همین بود، چیزی جز این نبود، هدف این بود که در این عیش نقدی که در اختیار ماست، یک چنین کوشش هایی داشته باشیم، یک چنین تقلاهایی داشته باشیم، در عیش نقد کوش، که چون آب خور نمان آدم بهشت روزه دارالسلام. حافظ میگه این عیش نقدی که داری آماده، حاضر، نسیه نیست، استفاده کن، کوشش کن، وگرنه یه روزی از دستش خواهی داد. امروز رو دریاب، عیش نقد نسیه نیست، از این عیش نقدت بهره ببر، توشه بگیر. نگو فردا، هین مگو فردا که
چه فرداها گذشت تا به کلی نگذرد ایام کشت. چقدر زیبا میگه، چقدر فردا فردا میکنی، همش میگه این ماه رمضان، این شب قدر، این شب جمعه، این محرم دیگه عوض میشه. این مگو فردا که فرداها گذشت، چقدر از این فرداها آمد و رفت تا به کلی نگذرد ایام کشت. این ایام ایام کاشته، کسی میتونه فردا برداشت داشته باشه که امروز کاشت داشته باشه، یه کاری بکن، یه تخمی بکار، یه بذری بکار. هین و هین ای راه رو بیگاه شد، آفتاب عمر سوی چاه شد. عمرت داره تمام میشه، آفتاب لب بامی، سن و سالی ازت گذشته، کاری بکن. این دروزک را که زورت هست زود، باز افشانی بکن از راه جود. یکی دو روز مونده با کم و زیادش، یه بذری بپاش. هر قدر تخمی که من دستت بباز، هر قدر میتونی کار کن، هر چی از دستت میاد انجام بده، تا بروید زین دو دم عمر دراز. عمر دراز فردای قیامت، عمر جاودانه فردای قیامت. یادت باشه سفرش از اینجا باید با خودت ببری به یک کشاورز. یک روز توی مزرعش کاشت میکنه، یک روز، ولی ماها از پای اون خواهد خورد. نگو دنیا دو روزه، این دو روز بکار، یک عمری بهره خواهی بود. از اینجا باید ببری. چقدر قرآن زیبا میگه، میگه یه وقتی این کفار منافقین میان برابر اهل ایمان در قیامت قرار میگیرن، اونا سر تا پا نور، اینا سراپا تاریکی و ظلمت. میگن انظرونا نقتبس من نورکم، یه نگاهی به ما بکنید تا ما هم روشن بشیم، ما خیلی تاریکی. قیل ارجعوا وراءکم فالتمسوا نورا، میگن برگردید، اگر میتونید برگردید همون جایی که بودید، نور رو باید از اونجا با خودتون بیارید. بعد قرآن یه تعبیری داره، میگه و ضرب بسور، و ضرب بینهم بسور، یه مرتبه یه دیواری بین اینها زده میشه، همجور که دارن با هم صحبت میکنند و یک دیواری بین اینها زده میشه که از نور چهره اونها اینها منتفع نشن و بهره ای نبرن. بعد میگه اینا از پشت دیوار ینادونهم، ندا میکنن، فریاد میکنن، الم نکن معکم، ما تو دنیا با هم نبودیم، توی محله نبودیم، توی فامیل نبودیم، توی اداره نبودیم، توی شهر نبودیم، علم نکن محکم. قالو بلا، میگن چرا، درست میگن، ما با هم بودیم. ولکن نکن فتنتون، ولی شما سر خودتون کلا گذاشتید، ورتبتون، شک کردید به حرفا، گفتید اینجوری نیست که اینها میگن، به این غلظتی که اینها میگن نیست. و غرتکم الامانی، آرزوهای دور و دراز شما رو فریب داد، حتی جا امر الله، تا اینکه فرمان خدا که مرگ بود رسید و شما رو در رو بود. و غرتکم بالله الغرور، خیلی آیه تکان دهنده است، غرور نام شیطانه، یعنی فریبکار. اون فریبکار شما رو به خدا فریب داد، یعنی به وسیله خدا شما رو گمراه کرد. مگه میشه شیطان به وسیله خدا انسان رو گمراه کنه؟ بله میشه. چطور؟ میاد میگه ببین خدا خیلی کریمه،
خدا خیلی غفاره، خدا خیلی ستاره. این چیزایی که اینا میگن چرته، پرت و پلاس. یعنی خدا با اون عظمت میاد به یه تار مو گیر میده؟ آخه اینم شد حرف. خدای آفریدگار کهکشان ها، آسمان ها، زمین ها، اینقدر بیکاره، اینقدر معطله که به یک تار موی تو گیر بده؟ شوخی میکنن اینا. میگه غرت کن بالله الغرور، این شیطان شما رو به وسیله خدا فریب داد. گفت خدا کریمه. بله خدا کریمه، خدا رحیمه، دریای رحمته، دریای آمرزشه، ولی حکیمم هستا، میدونه این رحمتش و مغفرتش کجا خرج کنه. کریم هست، عادلم هستا. عادل یعنی کسی که میدونه کرامتش رو کجا خرج کنه. یه خانومی در ایام گرمای تابستان توی بندر عباس سر تا پا پوشیده باشه، یک خانومی هم سر تا پا خودش رو عرضه کنه، خدا نسبت به این کریم باشه، نسبت به اون هم کریم باشه، پس کو عدلش؟ پس کو عدالتش؟ میگه من کریمم تا وقتی که عدلم زیر دست و پا نره. من تو اونجا کریمم، نه تو هر کجا، نه به هر قیمتی. پس یه کاری بکن، فریب نده خودت رو. تا نمردستین چراغ با گوهر، این فتیلش ساز روغن زودتر. تا این چراغ عمرت خاموش نشده، بیا این فتیلش رو اصلاح کن، داره بد میسوزه. این زبان تو اصلاح کن، داره بد حرف میزنه. این چشم تو اصلاح کن، داره بد میبینه. اون وقتا خب فانوس بود دیگه، گاه این فتیل خیلی میسوخت دیگه، خوب نور نمیداد، جرقه میزد. مثلا میبادن این فتیله رو با قیچی با مقراض اصلاح میکردن، بعد خوب میسوخت. یا مثلا آب روغنی که قاطی میشد دیگه بد میسوخت، خاموش و روشن میشد، باید میشستنش، تمیزش میکردن، روغن خالص میریختن تا خوب بسوز. میگه ببین یه عمری بد سوختی، بیا خوب بسوز. یه عمری قاطی کردی آب و روغن رو، حلال و حرام رو قاطی کردی، بیا یه مدت حلال زندگی بکن، تا وقت هست، تا فرصت هست. پند من بشنو که تن بند قوی است، کهنه بیرون کن گرت میل نویست. میگه این تن یه بند قوی هست، گردا گرد روح و روان تو، تو رو بسته، تمام فکر و ذکر در رابطه با بدنت، چشم و ابروت، چکار کنم بهتر و زیباتر تو بازار جلوه کنم. پند من بشنو که تن بند قوی است، یک بند نیرومندیه، روح تو رو قفل کرده، نمیگذاره پرواز کنه. کهنه بیرون کن، این افکار پوسیده رو دور بریز. گذشتگان هم همین افکار رو داشتن و عمر خودشون رو با همین افکار ضایع کردن. کهنه بیرون کن گرت میل نویست. اگر میخوای یک اندیشه های پاک و زلال و تازه تری به تو بدن، باید این افکار رو از خودت دور کنی. ترک شهوت ها و لذت ها سخاست، هر که در شهوت فرو شد بر نخواست. بیا ترک کن این لذت های کاذب رو، این لذت های حرام رو. اگر رفتی، اگر آلوده شدی، مثل گرداب حلقه به حلقه تو رو پیشتر و پیشتر میبره، دیگه نمیتونی بلند بشی. بیا یک سخایی از خودت نشون بده. این سخا شاخی است از سرو بهشت، وای او کس کف چنین شاخی بهشت. عروة الوثقی است این ترک هوا،
این عروة الوثقی که قرآن میگه ریسمان محکم، بچسبید ریسمان محکم. میگه ریسمان محکم میدونید چیه؟ ترک هوا و هوست. عروة الوثقی این ترک هوا، میکشد این شاخ جان را بر سما. اگر به این عروة الوثقی بچسبید، تو رو تا آسمان میبر. یعنی به هوای دل و میل خودت رفتار نکن، به هوا و میل خدا رفتار بکن. اون وقته که مروارید میشی. الان شن ریزه ای، الان سنگ ریزه ای، هیچ ارزشی نداری، هیچ قیمتی نداری. حافظ میگه این فرصتی که بهت دادن، این فرصت نقد، این زندگی نقد دادن که یک چنین کوشش و تلاشی داشته باشی. در عیش نقد کوش که چون آب خور نمان. کنار چشم معمولا یه جایی هست که شما میتونی به آب دسترسی پیدا کنی، میتونی بری اونجا آب بخوری، آب برداری، سهم خودت، حصه خودت رو از چشم برداری. به اونجا میگن آب خور. حالا این آب خور به معنای نصیب و قسمت هم حافظ به کار میبره. میگه ببین یه روزی نصیب تموم میشه از کنار این چشمه عالم، باید بری، یا باید بگذاری بری. پس بیا سهم تو بردار. مثل پدرت، پدرت تو یه فرصتی داشت در باغ بهشت، وقتی تمام شد باباش که پیامبرم بود گفتن بسم الله بیرون. آدم بهشت روزه دارالسلام. چرا؟ چون آبخورش تمام شد، یعنی نصیب و قسمت و سهمش تمام شد. در بزم یک دو قدح در کش و برو، یعنی طمع مدار دوام وصال را. خدا رحمتش کنه، چقدر لطیف صحبت میکنه. ببین این میز اگه لرزان باشه، هر چی روش قرار بگیره اونم لرزان میشه. اگه مرتعش باشه، هر چیز، یه آدمی که رعشه ای است مرتعشه، آینم بدی دستش، اون آینم به رعشه در. شما لب آب میستی، آب موج داره، عکس شما که تو آب میفته موج برمیداره. میگه ببینی عالم ناپایداره، مگه میشه چیزی درش پایدار باشه؟ پس هیچی توی عالم پایدار نیست. پس خوشیها، عیشها، عشرتها، مستیها، سرمستیها ناپایدارن. اگه الان خوشی، این خوشی پایدار نیست، ازت میگیرن میدن به یکی دیگه. ندیدی طرف الان شاد و شنگول، یک ساعت دیگه پکره گرفته است با یه تلفن، با یه تلفن. میگه دنیا بزم دوره. وقتا اینه که وضع مالشون خیلی خوب نبود، چند نفر می شدن می رفتن یه جام شرابی می گرفتن، دنگی دور هم می نشستن، یه جرعش این می خورد، یه جرعش اون می خورد. هم نگاه می کردن این بیشتر نخوره، یه جرعه که خود می داد بغل دستیش، اونم هم تو می داد بغل دستیش. به این نوع محافل می گفتن بزم دور، یعنی محفلی که در اونجا جام شراب دور می خوره، می چرخه. حافظ میگه این عالم بزم دوره، یادت باشه. یعنی خوشی ها همه برای همیشه به تو نمیدن، یه سهمی داری، یه حسه ای داری. چشم ها هم پشتشه. ندیدید یه کسی منصبی بهش میدن، صد تا چشم دنبالش که کی از این گرفته بشه، به اونا داده بشه. می خاصیت دنیاست، خوشی ها، لذت ها اینجوریه. در بزم دور یک دو قدح در کش و برو. اگر یه خوشی آمد به همون قانع باش، دنبال ادامهش نگرد، ادامه نداره، خودتو خسته نکن، برو. میدونی منظورم چیه؟ یعنی طمع مدار دوام وصال را. به هر چیزی وصال پیدا کردی طمع دوامش نداشته باش، ادامه نداره، همینه، دست و پا نزن. دوام وصال میخوای، وصال دوام میخوای، آخرت گذاشتن برای اونجا. اونجا همه چیزش دائمیه،
همه چیزش. یه تعبیری داره قرآن خیلی لطیفه، میگه اهل بهش یکی از لذتهاشون دور هم بودنهاشونه، متکئین علیها متقابلین، میشینن دور هم تکیه میدن، با هم خوشوبش میکنن، از دنیا یاد میکنن. بعد میگه یطوف علیهم ولدان مخلدون، یک نوجوانهایی هستن در نهایت زیبایی، اینا خدام اینا هستن، دور اینا میچرخن، آماده دستور و فرمان اینا هستن. بعد میگه ولدان مخلدون، اینا مخلدن. یعنی چی؟ یعنی برای همیشه نوجوان میمانن. سن و سال اینا تغییر کنه، قیافه و ترکیب اینا تغییر کنه، ابدا. اونجا همه چیز مدامه، اگه نوجوانه برای همیشه نوجوان. اذا رأیتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا، میگه وقتی اینا رو میبینی مثل مرواریدهایی هستن، از بس زیبا و سپید هستن که پراکنده شده باشه. گاهی دیدی تسبیح پاره میشه، مهرهاش پراکنده میشه اطراف شما، میگه اینها در اونجا یک چنین تصویری داره. بله اونجا دارالخلوده، همه چیزش جاودان است، اگر عذاب جاودان است، اگر رحمت جاودان است. دارالخلود اونجاست نه اینجا، دوام وصال اونجاست نه اینجا. حالا اگر دوام وصال اونجا رو میخوای، وصال دوام اونجا رو میخوای، یه کار باید توی دنیا بکنی، از این فرصت نقد زندگی باید استفاده بکنی. اونم این که با حجت زندگی کنی. حجت یعنی دلیل، با دلیل زندگی بکنی. دو چیز حجت، یکی قرآن، یکی اهل بیت. قرآن حجت، یعنی هر کاری میخوای بکنی ببین قرآن اجازه اون کار به تو میده یا نه. چون خدا فقط اون رو فردا به عنوان دلیل به رسمیت میشناسه، هیچ چی دیگه به رسمیت نمیشناسه. همونطور که شما در این محکمه قضایی هر چه وکیل میگه باید مستند به یک ماده و تبصره ای باشه در کتاب قانون، هر چی میگه اگر مستند بود ازش میپذیرم، اگر نبود نمیپذیرم، ولو از همه کتاب‌های عالم دلیل بیاره. اون کتاب حجته، میگه در دستگاه الهی این کتاب حجته، قرآن حجته. فردا نیای پیش ما بگی شرایطم اینجوری اقتضا میکرد. ببین همه این گفتن، منم گفتم، میگن ببین شرایط حجت نیست، همه حجت نیست. ما دو تا حجت داشتیم، یکی قرآن بود. بگو کدوم آیه این اجازه به تو داد؟ میخوای آبروی کسی ببری، ببینی قرآن اجازه آبرو ریزی میده یا نمیده. اگه اجازه میده آبروشو ببر، فردا پیش خدا حجت داری، میگی این آیه در اون سوره به من این اجازه را داد، ازت میپذیرم. میخوای غیبت کنی اشکال نداره، ولی قبلش حجت خودت رو از قرآن داشته باش. بگو من به این دلیل غیبت فلانی میکنم. نگو همه میگن منم میگم، همه حجت نیست، این کتاب حجته. حجت دوم اهل بیتن. شما در زیارت جامعه در وصف این نازنینان میخونید چی؟ حجته. اینا حجتهای الهی هستن. یعنی فردا شما میتونی بگی چون امیرالمومنین این کار کرد من کردم. السلام علی الحسین و علی علی ابن الحسین و علی اولاد الحسین و علی اصحاب الحسین.